در این قسمت میخوام ساب روتین یو ترک لود رو بهتون یاد بدم و یک مثال خیلی خوب ازش حل کنیم و همینجور رفته حرفه‌ای تر بشیم تو ساب روتین آواکوس. حتما ما رو سابسکرایب کنید، لایک کنید تا این ویدیو به افراد بیشتری پیشنهاد بشه. در مورد یو ترک لود که اگه بخوام صحبت کنم، بازم همونطور که قبلا بهتون توضیح دادم، میای اینجا اینو برای خودت میزنی، یه بار که روش کلیک کنی میبرد تو رو تو اون سایتی که میخوای در واقع در موردش بدونی. خیلی خب، این خود سایت آواکوس من هست که اینجا براتون آوردم. حالا من از آواکوس 2021 استفاده میکنم. شما از هر آنچه که در واقع استفاده میکنید برای خودتون میاره و اینجا میتونید داشته باشیدش و هر توضیحی که در مورد هر چی بخواین اینجا براتون آورده و میتونید ازش استفاده کنید. خیلی کاربردی هستش. من اینجا میخوام برم تو قسمت ساب روتینش قرار بگیرم که در این قسمت قرار داره یوزر ساب روتین. روی این که بزنید گزینه براتون باز میشه که اینا آواکوس ساب روتین استاندارد من هستش. بعد برم و قسمت یو ترک لود رو براتون پیدا کنم. خیلی خب، این قسمت یو ترک لود ما هستش. روی این که کلیک کنید خود صفحهش برای من باز میشه و هر آنچه در مورد این ساب روتین میخواید بدونی رو اینجا براتون هست و میتونید بخونید و کامل متوجه بشید. من یه مختصر فقط بهتون میگم. یو ترک لود از اسمش مشخصه دیگه، برای ترکشن غیر یک نواخت استفاده میشه. حالا خود ترکشن چیه؟ یک نیروی بر واحد سطح که میتونه به دو مؤلفه تجزیه بشه. یکیش نورمال بر سطح که همون پریشر ما هستش و یکیش در راستای سطح که همون در واقع شیر ما هستش که اینجا اومده کامل در موردش توضیح داده. میتونید اینو ببینید و کامل ازش یاد بگیرید. همونطور گفتم ترکشن های غیر یک نواخت، این بارها یا نیروهای غیر یک نواخت رو میتونید در اینجا ببینید و بهتون توضیح داده. این همون ساب روتینی هستش که باید بنویسید در قسمت ویسی کدتون و ازش استفاده کنید. خیلی خوب، من سریع برم تو مثالش و یک مثال اینجا براتون آماده کردم و میخوام بریم و حلش کنیم. خیلی خوب، ابتدا میام قسمت کریت پارت رو براتون میزنم. مثالی که اینجا حالا هستش، اینجا براتون پلنار یا همون شل ما هستش. اینجا اینو براتون انتخاب میکنم 3D دیفورمیبل شل و پلنار بر من باشه. اینم من براتون میدم 500 کانتینیو رو میزنم. خیلی خوب، از قسمت مستطیل براتون استفاده میکنم. ابعادی که داره 100 تا 200. خیلی خوب، پس انا اینو میدم 100، اینم میدم 50 و قسمت بعدش هم باید بدم منفی 100 و منفی 50 براتون میدم و اوکیش میکنم. یه چنین مستطیلی بر من ایجاد میشه. خیلی خوب، حالا اگر خواستید با حالت سبز رنگش در بیارید میتونید این کار بر خودتون انجام بدید. من این کارو انجام نمیدم. حالا در این قسمت، در قسمت قبلی انجام دادم، ببینید که فرقی نخواهد کرد. خیلی خوب، این 100 اینم 200. خیلی خوب، از این میام بیرون و اون شلی که مد نظر بود اینجا اگر دان رو بزنم برای من ایجاد میشه. ببینید این اون شلی هستش که میخواستم براتون ایجاد کنم. خیلی خوب، حالا برم و در قسمت پراپرتی قرار بگیرم. در قسمت پراپرتی متریال لازم رو باید بهش بدید. خب متریالی که داره اینجا برای ما استیل هستش. من استیل براتون مینویسم که اشتباه نکنه. مکانیکال الاستیک مدول یانگی که داره 210 ای به توان 3 من بهش میدم و اینم براتون میدم 3 دهم که یک چنین عددی باشه. حالا رو ماژول پراپرتی زیاد، چون در واقع متریال اینجا برای ما مهم نیست، زیاد صحبت نمی‌کنم. خب استیل چیزهای مختلفی داره. حالا مثلا میتونی بهش پلاستیک بدی، میتونی بهش چگالی بدی و هر آنچه که در مورد استیل اینجا وجود داره میتونی برای خودت بدی. چون بحث ما در مورد متریال نیست، من اینجا فقط یک متریال ساده مدول یانگ و ضریب پاسونی که مهم بود رو بهش دادم و اوکیش میکنم. حالا وارد سکشنش میشم. خب سکشنی که داره شل هستش، هوموژن هستش، اسمش هم بذارید همین باشه. کانتینیو رو میزنم. فقط سیکنس لازم رو باید اینجا بهش بدید تو قسمت سکشن. خب سکشنی هم که داره اینجا ضخامتی که در واقع داره بر ما هستش 1. من این رو براتون انتخاب میکنم. اینا هم دست نزنید، بذارید همین حالت دیفالتش باشه. خیلی خوب، اوکی رو میزنم و از این میام بیرون. قسمت بعدی باید برم وارد ازاین سکشنش بشم. حالا نمیخوام ست بر من خودم تعریف کنم. اینجا باید اون متریال رو به قطعه اعمال کنم. خیلی خوب، این قطعه رو میگیرم، دان رو میزنم، اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. پس این از اعمال متریال به قطعه. در قسمت اسمبلی که اینجا وجود داره، خب اسمبلی نیاز نیست کار خاصی انجام بدم. یه قطعه دارم و کار خاصی مد نظر من نیست. خیلی خوب، ایندیپندنتش میذارم و اوکی میکنم و ایجادش میکنم. این از اسمبلی کار که بهتون توضیح دادم. قسمت بعدی که اینجا میخوام در موردش باهاتون صحبت کنم ماژول استپ ما هستش. در استپ اگر خب خواستید، اینجا من بهتون توضیح دادم استاتیک جنرال باید باشه و تایم پریودش رو برای خودتون 1 بذارید. انرژیوم نیاز نیست، چون بازم میگم اون برخوردی در قطعه اتفاق نمیفته که مثلا بیام انرژیوم تعریف کنم یا هر چی که مد نظرتون هستش. یک سوال استاتیکی هستش، استاتیک جنرال هستش، یعنی مسئله استاتیکیه، دینامیک نیست. اگر خب مسئله دینامیکی بود
امکان داره انرژیوم بیاد وسط و از انرژیوم باید رو حالت آن قرار بدید، چون اینجا مسئله استاتیکی هستش نیاز نیست انرژیوم بذارید. اینکریمنتی هم که داره بذارید همین حالت یک برامون باشه، دستش نزنید، تو یک استپ سریع برای من انجام بده، نمیخوام زیاد طولش بدم. خیلی خب اینم از این کاری که براتون انجام دادم. اوکی رو میزنم و از این قسمت هم میام بیرون. کار بعدی که باید انجام بدم خب ماژول لود ما هست. ماژول اینتراکشن که نیاز نیست، ماژول لودی که اینجا داره باید حواسمون جمع باشه. خیلی خب من ابتدا باید بیام تو ماژول اسمبلی قطعه رو به 4 قسمت براتون تقسیم کنم، تول رو میزنم و 2 تا سرفیس براش تقسیم میکنم. خیلی خب میام اینجا وارد پارتیشن خودم میشم، از نوع فیس بر من باشه و بیتوین تو پوینتس رو انتخاب میکنم. خیلی خب این دو تا نقطه رو براتون انتخاب میکنم، به این صورت کریت پارتیشن رو میزنم. حالا میگم سفر، 2 تا سفر انتخاب میکنم، دان رو میزنم. این هم 2 تا نقطه‌ای هستش که اینجا میخوام بر من پارتیشن بزنه. خیلی خب به این صورت اومدم قطعه رو به 4 تا قسمت براتون تقسیم کردم. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید وارد طول خودتون میشید و سرفیس لازم رو بهش میدید، همونطور که جلسه قبل بهتون توضیح دادم. اگر جلسه قبل ما هم ندیدید لینکش رو در قسمت توضیحات براتون میذارم، حتما برید ببینید بعد وارد این قسمت بشید. خب سرویسی که داره اینجا یکیش من براتون میدم رایت آپ، یکیش هم من براتون میدم لفت باتوم. خیلی خب این نامی هستش که برای این قطعه در نظر گرفتیم. این صفحه‌ای که اینجا هست میخوام بهش بدم سمت راست و بالا. کانتینیو رو میزنم، حالا میگه اون منطقه لازم رو انتخاب کن، سرفیسش این هستش، دان رو میزنم. حالا من کاش در واقع در قسمت قبلی فقط اومدم براون رو براتون انتخاب کردم، اینجا میخوام یه پارپر هم براتون بزنم، یعنی قسمت بنفشش هم براتون انتخاب کنم. خیلی خب پس اینجا اول بزنید که قسمت قهوه‌ای رنگش بر من باشه، براون رو براتون میزنم. قسمت چپ و پایینش اونجا براتون قسمت بنفش رنگ یا پشتش رو براتون انتخاب میکنم. خیلی خب تول رو میزنم، وارد سرفیسش میشم، بذارید منیجش رو بزنم، اینجا کپی میکنم براتون، فقط نامش رو تغییر میدم روی لفت باتوم. خیلی خب این نام رو براش انتخاب میکنم همونطور که دارید در اینجا میبینید. اوکی رو میزنم بعد از اینکه کپیش کردیم. خیلی خب حالا بعد ادیت رو بزنم و اون منطقه‌ش هم تغییر بدم دیگه. خیلی خب این منطقه رو براتون انتخاب میکنم، دان رو میزنم، به قسمت پارپل یا بنفش رنگش رو براتون استفاده میکنم که پشت قطعه هستش، این رو انتخاب میکنم، اوکی میکنم. این از 2 تا صفحه‌ای که براتون ایجاد کردم و بهتون توضیح دادم و پارتیشنرش هم زدم. حالا وارد ماژول لودش میشم، اینجا باید اون بار یا نیروی لازم رو بهش بدم. خیلی خب وارد کریت لود خودم میشم و اون لودی که اینجا میخوام بهش بدم از نوع ترکشن هستش، همونطور که تو سوال میخوام در موردش با هم دیگه صحبت کنیم، همونطور که ساب روتین یو ترک لود ما هستش. خیلی خب اینجا من نامش رو ریترکشن براتون میزنم، لود ترکشن رایت داریم و یکی هم ترکشن لفت ما هستش که اینجا میخوام در موردش با هم دیگه صحبت. خیلی خب من سریع این کارو براتون انجام بدم. خیلی خب این نام رو براش انتخاب میکنم، برای قسمت راست خودم این رو در واقع میزنم، کانتینیو میکنم. حالا میگه منطقه لازم رو انتخاب کن. منطقه‌ای که داره خب طبیعتا منطقه رایت ما هستش دیگه، این منطقه هستش که میزنم اینجا برای من انتخاب بشه، کانتینیو رو میزنم. اینجا میخوام از نوع ساب روتین برای من باشه و ترکشنی که داره از نوع شیر باشه یا جنرال باشه. همونطور که بهتون توضیح دادم شیر اون راستای سطح برای من قرار بگیره یا جنرال حالت کلیش باشه یا به صورت بیرون در واقع ایجاد بشه. خیلی خب من جنرال رو براتون انتخاب میکنم. وکتوری هم که داره وکتورش رو بذارید من در چه نمایی باشه، بذارید من اینجا براتون بیارم. وکتورش خب در نمای Z باشه. خیلی خب اینجا بذارید حالت 0 و 0 براتون انتخاب کنم، اینجا من براتون میزنم 1 باشه و اوکیش میکنم. خب در نمای Z براتون وکتوری که داره انتخاب کردم، گلوبال همون گلوبالی باشه که به حالت دیفالتش بر ما هستش و مگنیتودش هم 1 بدید. میگم میخواد از ساب روتین یو ترک لود خودت بعد استفاده کنید. اینجا ما دو تا حالت داره، یکیش دیفورمید، یکیش آن دیفورمید، که اینجا همین حالت دیفورمید براتون باشه و کلا تعادل روی دیفورمید کاندیشن میشه در واقع. و این تیکش رو این تیکه اینم فعال کنید، میگه آقا با سطح بچرخه یا نه، فالو روتیشن، که اینجا میخوام در واقع با سطح برای من بچرخه. خیلی خب تیک اینو براتون فعال میکنم، اون منطقه هم لازم کردم، وکتورش هم زدم، اوکی میکنم و ایجادش میکنم. این از ببینید پس به این صورت نیرویی که مد نظر بود بر ما ایجاد شد. خیلی خب برای قسمت بعدی من فقط میام اینجا یه کپی براتون میگیرم، میخوام مثل همون باشه دیگه، فقط اینجا تغییرش اینه که لفت میشه دیگه. خیلی خب من سریع براتون نامشو مینویسم، این نام رو سریع بهش میدم اینجا برای خودم و از استپ یکم باشه دیگه. خیلی خب اوکی رو میزنم، فقط یه قسمت ادیتش میمونه که بعد برم و اون سرفیسشو تغییر بدم، روی لفت باتوم براتون بذارم و کانتینیو کنم. خیلی خب پس اینجا لفت باشه، اینجا هم لفت باشه، اینا هم همین حالت
عادیش بر من باشه و دست نزنید، بذارید همون باشه. خیلی خوب اوکی میکنم و ایجادش میکنم. این از این نیرویی که به این صورت در اینجا براتون ایجاد کردم. حالا باید یک شل ایج به این قسمت براتون ایجاد کنم. خیلی خوب وارد قسمت کرییت لودم میشم. یه شل ایج باید ایجاد کنم به این قسمت کار، به این حالا دو قسمت وارد کنه یا به این قسمت وارد کنه. من میخوام اینجا به این قسمت وارد کنم، البته در راستای خود مد نظری که ایجاد میشه. خیلی خوب من اینجا وارد، بذارید نامش هم براتون بنویسم. این نام رو براش انتخاب میکنم اینجا برای خودم و از استپ یکم بر من باشه مکانیکال شل ایج لود رو براتون میزنم، کانتینیو میکنم. میگه سرفیسی که میخوای کدوم سرفیس هستش. خیلی خوب سرفیس اینجا بر من تعریف نشده. من سریع باید برم و یک سرفیس براتون تعریف کنم اینجا. البته میتونید دیسمیسش کنید و اینجا کرییت سرفیس رو بزنید. اینجا سریع براتون نامش رو مینویسم. خیلی خوب این نام رو براش دادم، سرفیس شل ایج رو براش انتخاب میکنم و این سرفیس رو باید انتخاب کنم در اینجا. حالا میتونید دوتاش رو هم انتخاب کنید و فرقی نمیکنه. من اینجا میخوام این رو براتون استفاده کنم، دان رو میزنم. خیلی خوب اینو باید بذاریم رو حالت یوزر دیفاین، یعنی همون حالت ساب روتین. ترکشنی که داره اینجا میتونید حالتهای مختلف براتون ایجاد بشه. حالا من اینجا براتون توضیح میدم که چی هستش. جنرال اگر باشه از ما راستا میخواد. اگر اینجا شیر باشه در راستای ایج بهش نیرو وارد میشه، یعنی در راستایی که این داره حرکت میکنه در این راستا بهش اون نیرو رو وارد میکنه اگر شیر باشه. اگر نورمال باشه بر صفحه شل هستش، یعنی به این سمت داره نیرو بهش وارد میکنه همونجور که دارید میبینید. بذارید من نورمال رو براتون بزنم که ببینید چی هستش. اینجا میگه مگنیتیود دارم، حتما باید بهش بدی. ببینید بر صفحه شل وارد میشه همونجور که دارید میبینید. خب من نمیخوام این باشه. خیلی خب میام اینجا ادیت رو براتون میزنم و این قسمتی که میخوام برای من ایجاد بشه، حالا مثلا اگر میخوای برای خود ترانسفر باشه خارج از صفحه ایجاد میشه و غیره، حالا میتونید برای خودتون انتخاب کنید و ببینید. من اینجا میخوام شیر باشه، یعنی در راستای شل برای من ایجاد بشه. خیلی خب اینجا اوکی رو که بزنید ببینید رو به سمت بالا برای من به این صورت ایجاد میشه. خیلی خب پس اینم از این کاری که براتون تعریف کردم در مدول کرییت لود. حالا وارد باندری کاندینیشنش میشم. باندری کاندینیشنی که داره یکی هستش، یکی هم داره من اینجا براتون انتخاب میکنم از اینیشیالم باشه. خیلی خب سیمتری رو میزنم، کانتینیو. نمیخوام حالا ست برای من ایجاد بشه، این رو براتون انتخاب میکنم، دان رو میزنم و کامل براتون در تمام جهات میبندمش. خیلی خب پس به این صورت اومدم اون نیروهای لازم رو بهش دادم. 3 تا نیرو بهش دادم و یه دونه باندری کاندینیشن که اینجا رو بست. خیلی خب پس این از این ماژول لود خودمون. حالا وارد ماژول مشش میشم. مشی که اینجا بخوام تعریف کنم، من اول سریع من میرم یک مش ریز و اول براتون میزنم، یک مش بسیار بزرگ براتون میزنم که میخوام چند تا پرینت بگیرم و با هم دیگه ببینیم که اون پرینت هایی که اون جوابایی که به ما میده چی هستش. خیلی خب بعداً بهتون توضیح میدم. این رو روی 100 میذارم، اپلای میکنم. میخوام یک مش ریز اینجا داشته باشیم با هم دیگه. البته نمیخوام مش فری بزنم، اینو سریع انتخاب میکنم. مش استراکچر بر ما مفیدتر و بهتر هستش. کواد اوکی میکنم که کامل سبز بشه. حالا مش رو میزنم و ایجادش میکنم. وارد ماژول جاب شدم و اینجا در واقع میام اون جابی که داره رو براتون میزنم و ایجادش میکنم. همون یو بذارید نامش هم همون نام ساب روتین خودمون رو بدیم، یو ترک لود رو بهش میدم. خیلی خب این نام رو براش انتخاب کردم. برای مدل یکم کانتینیو رو میزنم. فقط اینو باید اتچ کنم. قبلا بهتون توضیح دادم، یه بار دیگه هم این کارو انجام میدم. وارد این فایل خودمون میشم، فایلی که ذخیره کردم سی تمپ من بوده. این قسمت میشم نیو رو میزنم و تکست منیج تکست داکیومنت رو براتون انتخاب میکنم. نامی که داره بذارید همون نام ساب روتین خودم رو بهش بدم. یو ترک رو براتون میزنم. فقط باید پسفندش رو از نوع فور کنید برای خودتون. پسفندش هم از سریع عوض میکنم، روی فور میذارم دات فور. خیلی خب اوکی رو میزنم و یس میکنم و برای من ایجاد میشه. این از این کاری که براتون انجام دادم و اینجا میام و قسمت فور رو براتون استفاده میکنم. خیلی خب این نام هستش، همینجا بهش دادم، اوکی رو میزنم و اوکی میکنم. اینم از اتچ کردن فایل خودمون که بهتون توضیح دادم. حالا باید برم و در قسمت ساب روتین کار قرار بگیرم. اون ساب روتینش هم براتون بنویسم. خیلی خب میام اینجا روی این میزنم و اینو بازش میکنم ببینم چی. اولین کاری که باید انجام بدیم خب طبیعتا اینه دیگه، وارد سایت خودم میشم. اینی که اینجا برام تو ماژول یو ترک لود وجود داره رو باید کپی کنم و کنترل سی بزنم و ببرمش تو اون قسمتی که اینجا باز میشه برای من، کنترل ویش کنم. خیلی خب اینجا کنترل وی رو میزنم و ببینید این ساب روتین یو ترکی هستش که به ما میده. حالا مثلا تمام اینا رو میتونه آلفا داره، تی یوزر داره، کی استپ داره، کی این داره، تایم داره و اینجا ماژول های مختلفی وجود داره که تمام این قسمت ها در سایت خود آباکوس برای ما وجود داره و توضیحش کامل هستش و میتونید اینجا ببینید. ببینید آلفا رو توضیح داده، تی یوزر رو به ما توضیح داده. هر چی که بخواید در اینجا براتون هست و میتونید اینجا استفاده کنید و در واقع اطلاعات لازم رو براش کسب کنید. خیلی خب من دیگه توضیح در مورد اینا نمیدم. میتونید اینجا
برید و بخونید دیگه، کاملتر از این توضیح وجود نداره. خیلی خب اینجا بریم پس وارد ساب روتینش بشم. اینجا باید بنویسم اون چیزی که میخوام برای من ایجاد بشه. من اول میخوام چند تا پرینت خوب براتون بگیرم. بذارید من سریع براتون بنویسم که میخوام از چی پرینت بگیرم و چی به من بده، بعدش در واقع بهتون توضیح میدم. خیلی خب من میخوام از اینا براتون پرینت بگیرم و ببینم اون جوابی که به من میده چی جوابی هستش و بعدش میخوام برم و سوال یا اون چیزی که مد نظر هستم براتون ایجاد کنم و بهتون بگم چطور بعد این کارو انجام بدید. خیلی خب پرینت اولی که میخوام بگیرم پرینت آلفا هستش. میخوام اون آلفاش ببینم برای من چی هستش و چه عددی رو به من نشون میده تو این مسئله‌ای که براش تعریف کردم. تیوزرش رو میخوام در واقع بگیرم، اس نیمی که داره رو میخوام بگیرم یا اون سرفیس نیمی که داره، اون نام سرفیساشو میخوام براتون ایجاد کنم و بگیرم. اون توضیحش هم این بغل بهتون دادم دیگه. تیوزرش همون لودینگ دایرکشنش ما هستش، آلفاش اون در واقع مگنیتیود اف دیستریبیوشن تراکشن لودش هستش و خیلی خب اینا رو براتون مینویسم و میخوام برم کپی بگیرم ببینم چه جوابی رو به من میده. خیلی خب تو کنترل اس رو میزنم، بذارید وارد خود آباکوسش بشم. اینجا به حالت دوتا درش بیارم که اینجوری بشه. خیلی خب کنترل اس رو زدم، میام اینجا بر موجود جاب قرار میگیرم، سابمیت میکنم و ثبت میکنم تا اون جواب لازم یا اون پرینتی که میگیرم رو به من بده. خیلی خب بعد بیای توی قسمت سیستمی که سیوش کردی اینجا وارد دات لاگ خودت بشی، اون چیزی که در واقع سیو کردم یوترک لود و یوترک لود خودم وارد میشم، دات لاگ که داره اینجا میزنم و تو اون چیزی که میخوام برای خودتون باز میکنه. حالا مثلا نوتپد هستش یا ویژوال استودیو برای من هستش، من اینجا با نوتپد راحت‌تر هستم و نوتپد رو براتون میزنم. اینجا به ما قشنگ توضیح داده که چی به چی هستش، یعنی به ما کامل گفته که مثلا سرفیس نیمش چی هستش که سرفیس نیم یکیش لفت باتوم بوده طبق اون توضیحی که بهتون دادم و اینجا کامل به ما گفته که لودش چی هستش. بذارید اینجا اینم براتون بیارم که کامل داشته باشیدش. اینجا اینو میزنم. به این صورت پرینت اول ما آلفا هستش، آلفاش 1. پرینت دوم ما تیوزر بودش، تیوزرش که اینجا برای ما هستش مثلا 0. اینجا کامل هر دو تاشو برای ما داده. اس نیمی که داره خب اس نیم همون سرفیس نیمش هستش دیگه. سرفیس نیمی که داره اینجا خب لفت باتوم هستش که اینجا برای ما وجود داره. میتونید اینجا ببینید سرفیس نامش رو، نامی که اون برای خودتون ایجاد کردید. و قسمت بعدی این قسمتی هستش که اینجا وجود داره. اینجا اینم برای ما 1 هستش. قسمت بعدی کوردینیت هستش که اینجا 0 برای ما داده و لود اینتگریشن پوینت نامبر ما هستش که 1 هستش برای ما، تعداد نقاط انتگرال گیری و لود تایپی که داره 522 هستش برای لفت سرفیس. خیلی خب حالا بریم و در قسمت رایت سرفیسش قرار بگیرم. بذارید اون رو براتون بیارم. خیلی خب رایت آپ هستش که اینجا برای ما وجود داره. اینم باید همون باشه. خب یکی بوده دیگه برای ما 4 تا برای ما ایجاد کرده، پوینت نامبر برای ما داده. یکیش 1، یکیش 2، یکیش هم 3 و آخریش هم 4. همونطور که دارید میبینید. بازم نکنه برمیگرده به 1 همونطور که توضیح دادم، چون 4 تا المان هستش دیگه، تک تک میاد ازش در واقع اون اینکریمنت لازم رو میگیره. خیلی خب سرفیس بعدی که تعریف کردم اینجا دارید میبینید، سرفیس شل ایجش هستش. بله همون ایجی که انتخاب کردم در قسمت لود اگه یادتون باشه. اینجا این سرفیسش هم برای من آورده و پرینت کرده برای ما. اسنیمشو گفتم پرینت کن و پرینت کرده و آورده برای ما دیگه. اینش هم 1، اینش هم اینه. فقط لود تایپش اینجا برای ما عوض میشه که 565 هستش. حواسمون به این گزینه باشه که تو قسمت ساب روتین نیازمون میشه بهتون میگم چرا نیاز میشه. خیلی خب پس حواسمون به این باشه. فقط لود دایرکشنی که داره این عدد هستش دیگه. اینجا 4.9 هستش که حالا میتونید برای خودتون داشته باشید و بدش. خیلی مهمه و اینا استفاده زیاد میشه. خیلی خب پس به این صورت اومدم پرینت های لازم رو ازش گرفتم و بهتون توضیح دادم چطور بعد ازش استفاده کنید و خیلی کاربردی و مفیده. خیلی خب من برم حالا سوالم براتون حل کنم. سریع براتون مینویسم سوالو بعد بهتون توضیح میدم. خیلی خب این چیزی هستش که بعد بنویسید. اول بعد بیاین خب پی لازم اون متغیرها رو برای خودتون تعریف کنید. پی گفتم 2 تا آسینوس 1 همونطور که قبلا بهتون توضیح دادم دیگه. همینجوری اینا رو برای خودتون بنویسید در اینجا. و اینجا این مهمه که تابعمون برای ما چی باشه. گفتم اگر اسنیمش برابر با اسمبلی سرفیس رایت آپ بوده همینطور که در اینجا برای ما وجود داره. خیلی خب ببینید اسنیمی که داره چرا نوشتم اسمبلی سرفیس، چون اینجا برای من تایپ کرده بود اون چیزی که اینجا آوردم. ببینید هر نامی که اینجا هستش برای خودتون کپی کنید و برید اینجا پیستش کنید در قسمت استم. خیلی خب اگر این بود آلفا رو برای من بذار سینوس پی ایکس تقسیم بر 100 ضرب در سینوس پی وای تقسیم بر 50 همین. و تیوزرش رو هم برای من بذار کوسینوس پی تی در سینوس پی تی و اونم برای من 0 و 0 باشه. حالا 0 که داره چرا گذاشتم دی که این دی به ما نشون میده که اون دابل پارتیشن ما هستش دیگه. حتما اون دی هم باید بذارید که ارور نده. اگر دیو نذارید ارور میده و خیلی کار مشکل میشه برای ما. سعی کنید اون دیو بذارید که ارور نداشته باشه. خیلی خب پس اینم اینجا
حواسمون جمع باشه به اینجا ما همین کارو انجام دادم، فقط یک منفی بهش اضافه شده. و اگر GL تایپش، چرا با نوشتم 565 چون اینجا بر ما کپی کرده بود 565 و منم همین رو اومدم اینجا براتون نوشتم. اگر این بود آلفا رو برابر بذار با اید بر توان تی. خیلی خب، پس اینجوری میای اینو برای خودت مینویسی و 565 چون کپی گرفته بودم اینجا براتون آوردم که داشته باشیدش. خیلی خب، اینو براتون نوشتم. حالا در واقع باید برم و کنترل اس رو بزنم و ببینم که ارور به من میده یا نه. خیلی خب، سابمیت رو میزنم، اوکی میکنم، ثبت میکنم، ببینم جوابی که میده به من چی هستش. خیلی خب، رانینگ شده، هیچ اروری به ما نداده و میتونید برید جوابش رو هم ببینید. خیلی خوب، ثبت میکنم تا بله کامل شده و ساکسسفولی رو به ما داد و میتونید جوابش رو ببینید. حالا برم تو قسمت ریزالت کار ببینم چی هستش. خیلی خوب، اینم بزرگ میکنم که داشته باشیدش. این رو میزنم ببینم جوابی که من میده چی هست. البته مشی که زدم میخورده مش بزرگی بودش، بذارید من مش رو سریع عوض کنم براتون. اینجا وارد این قسمت میشم، مشی که میدم مش 10 هستش، اپلای رو میزنم، دیلیت مش میکنم، اوکی. مشش رو خورده ریستر کنم که جوابی که میگیرم بهتر بشه برای ما. سابمیت میکنم و ثبت میکنم، به من بده. هرچه مش ریستری بزنید اون جوابی که میگیرید دقیق‌تر هستش دیگه، طبیعی هم هستش برای ما. ولی خب سیستم خورده اذیت میشه. سعی کنید مشی که میزنید خیلی مش ریزی نباشه. خیلی خوب، کامپلیت شده. برم تو ریزالتا ببینم. اینجا اینو میزنم، بله. حالا مشی که زدم، مشی که ریستر کردم کاملتر و ریستر شده. میتونید این قسمت رو ببینید که در این قسمت بیشترین تنشی که داره در این قسمت هستش. مقدارش هم میتونید ببینید، مقدارش این مقدار هستش. حالا مثلا میتونید برید یو لازم رو هم ببینید که به این صورت داره برام تغییر میکنه. اینجا براتون میزنم که یو لازمش رو هم داشته باشید و ببینید چی هستش برای خودتون. خیلی خب، پس این مقدارش هم در واقع این هستش. میتونید اینجا برای خودتون ببینید و داشته باشید. ریاکشن فورسی هم که داره مثلا این مقدار هستش و هر چی که بخواید در واقع میتونید ببینید و ازش استفاده کنید و داشته باشید. من روی تنش براتون میذارم. خب بچه‌ها، ممنون که تا اینجا با ما بودید. این دو تا ویدیویی که در اینجا براتون قرار میدم حتما بزنید روش و برید ببینید. خیلی کمکتون میکنه در آموزش ساب روتین نویسی. قسمت قبلی ما هستش و اینم قسمت بعدی ما هستش که بهتون توضیح خواهم داد.